این ویدیو سراسر اسپویله. روز شغال، مینی سریالی که تا همین چند وقت پیش که اینستا رو باز می‌کردی همه توصیه به تماشاش می‌کردن. اگه نبینی از دستت رفته و یه جنایی هیجانی خفن و تر و تمیز و اگه بشینی پاش تا صبح خوابت نمیبره و از این دست حرفا. تا الان که داریم با هم حرف میزنیم امتیاز 8.1 رو توی IMDb به خودش اختصاص داده. تماشای این مینی سریال برای زیر 17 سال مناسب نیست. روز شغال بر اساس یه رمان به همین اسم نوشته فردریک فورسایت ساخته شده. یه رمان محبوب با یه داستان پرکشش و هیجانی و جنایی و درام خفن. توی رمان هویت واقعی شغال فاش نمیشه. 2 تا فیلم از روی همین رمان ساخته شده. یکی سال 1973، زمان دقیقش 2 ساعت و 25 دقیقه است. امتیاز IMDbش 7.8 تا الان که داریم با هم صحبت میکنیم. یه فیلم دیگه هم سال 1997 ساخته شده، اونم امتیاز 6.4، زمان تقریبش 2 ساعت و 5 دقیقه است. جفتشون هم خیلی خوش ساختن، هیجان خوبی دارن. اونی که سال ساختش 1997 خب بازیگرای بنامتری داره، ولی همچنان تو جفتش خیلی به رمان پایبند بودن و هویت واقعی شغال فاش نمیشه تا آخرین لحظه. حوصله سربر نیستن، شاخ و برگ اضافی ندارن و توی ژانر خودش کاملا سرگرم کننده و موفق و وفادار به رمانه. حتی اونی که سال 1997 ساخته شده نسبت به 1973 درام پررنگتری داره، هیجان تقریبا بیشتری داره، ولی اگه سلیقه من باشه ترتیب تماشا اینطوریه: سال 1973، 1997 و مینی سریال روز شغال. قسمت اول سریال که تموم شد با خودم گفتم بهتر ادامه ندم، ولی ادامه دادم. با خودم گفتم سریالی که اینقدر خفن شروع شده باشه، اینقدر هیجانی باشه، اینقدر به نظر بیاد که کار درسته، امکان نداره در ادامه ناامیدم کنه. ولی همچنان شروع کردم به دیدن، بهشم اعتماد نکردم و متاسفانه مینی سریال رو تا تهش دیدم. عصبی شدین؟ نه؟ با خودتون گفتین چی خنده داره که به همه چی میخندی؟ آفرین، دقیقا منم نظرم همینه. تو طول سریال همش داشتم به این فکر میکردم که چرا این شخصیت شغال اینقدر خنده های بیمورد و به درد نخوری داره، چرا هدفش از این خنده ها معلوم نیست. توی لحظه های هیجانی این آدم میخندید، وسط دعوا میخندید، توی قسمت درام داستان میخندید، جایی که باید ناراحت باشه میخندید و من واقعا تا آخر سریال اینو نفهمیدم که تو چرا داری میخندی. کاش میشد از خودش بپرسم، ولی متاسفانه نمیشه. پیشنهاد میکنم ببینید؟ نه. حالا میگید چرا؟ به نظر من شخصیت پردازی ضعیف، کم عمق و بیجونی داشت، با اینکه معتقدم سریالا به خاطر طولانی بودن زمانشون فرصت کافی برای شخصیت پردازی‌های قوی و حسابی رو دارن، ولی به نظر من این مینی سریال کاملا تو شکست خورده بود و از عهده‌اش بر نیومده بود. شاخ و برگ خیلی اضافی و بیخودی داشت که در ادامه بهتون میگم چرا. بریم سراغ شغال. اولین سوالی که برام ایجاد شد وقتی که سریال رو داشتم میدیدم این بود که چرا برای یه قاتل حرفه‌ای و مرموز و اینقدر کار درست، با اینکه هدفش ناشناخته موندن هویتشه، یعنی همیشه تاکید به این داشت که هویتش مخفی بمونه، یه کاری رو قبول میکنه که تنها شرطشون ملاقات حضوری با این آدم بود. هر چقدر پولش زیاد به عنوان یه قاتل حرفه‌ای اصلا کارش قابل درک نبود، حداقل برای من. وقتی اولین ملاقات بین زنه و شغال اتفاق افتاد، زنه یه واسطه‌ای بود برای پیشنهاد دادن کار، همون کشتن داگ، به شغال. وقتی همدیگر ملاقات کردن اونجا زنه به شغال میگه که تو بهتره که یه اسم مستعار داشته باشی. اونم میگه آره به نظر خوب میاد. بعد بهش میگه که چرا اسم شغال نباشه. اونم قبول میکنه، ولی یه جوری میشه که انگار این اسم براش آشنا بود. من بیننده اینو فهمیدم. اونجا به نظر میاد خیلی اتفاقیه، ولی وقتی فلش بک میزد به عملیات افغانستان اونجا میدیم که روی ماشینی که اینا باش عملیات انجام میدادن نوشته بود شغال. بعد خب هیچ چیزی از گذشته نشون نداد که بدونیم این زنه رو تو گذشته میشناخت، نمیشناخت، اصلا چجوری اون اسمه، آیا همینطوری به ذهنش رسیده بود که به نظر بعید میومد یا نه.
بعد زنه تو طول سریال همش به این شغاله میگفتش که من طرف تو هم. من هنوزم نفهمیدم تو چرا طرف اینی. شاید تو فصل دوم به یه سری از سوالامون جواب بده، ولی متاسفانه یه سری از شخصیت‌ها مردن و ما نمیتونیم هیچ وقت بفهمیم که دلیل اون همه ابهامات و شاخ و برگ اضافی چی بود. یه جا زنش بهش میگه این همه کاری که داری انجام میدی ارزششو داره؟ Is this worth it? بعد شغال میگه قبلا داشت. It was. خب این سوال برای من ایجاد میشه که قبلا چی شده بود که ارزش رو داشت و الان چی شده که ارزش رو نداره؟ کلا چه اتفاقی افتاده بود؟ اینو هرگز جواب نمیده و منم گیج میشم. سوال بعدی اینه که چرا داگ و همون غول فناوری و همون اول کاری که بهش پیشنهاد دادن، چرا همون طوری که قسمت آخر میبینیم میره توی جزیره اینو میکشه، چرا همونطوری نکشت؟ این همه آدم بیگناه سر راهش کشت و ما هرگز نفهمیدیم دلیل این همه پیچیدگی مسخره توی سریال چی بود. وقتی به داستان نگاه میکنیم به نظر میرسه که با یه قاتلی روبرویم، همون قسمت اول، لحظه اول، که این آدم بی اخلاقیه. چرا؟ چون که یه آدم بیگناه، یه پیرمرد بیگناهی رو برای رسیدن به اون هدفی که اول سریال داشت کشته بود. خب ما میگیم این آدم بی اخلاقیه، ولی در طول سریال اینو نقض میکنه، یه جایی نقض نمیکنه و من مخاطب کاملا گیج میشم. مثلا یه جا توی طول سریال وقتی فلش بک میزنه به گذشته، ما میبینیم توی افغانستان اینا یه عملیاتی داشتن انجام میدادن که یه سری آدم بیگناه کشته میشن و دوستاش به جز یه نفر تو اون عملیات بودن و اونجا میبینیم که اینقدر این از این کار بدش میاد و آشفته میشه و اینقدر اینو آزار میده این موضوع که میره انتقام میگیره و تمام گروه رو به جز یکی از دوستاش که تو اون عملیات مشخص نبوده میکشه. اونجا اینو نشون میده که این آدم با اخلاقیه. دوباره میریم توی روند سریال یه پیرمرد و پیرزنی که خیلی هم اتفاقا کمکش کردن میزنه میکشه، یه پسر روستایی که بهش میگه تو به نظر آدم خوبی میاد و این یهو حالش عوض میشه و با خودش میگه نکنه من آدم خوبی ام و از این احساسات به نظر میاد بهش دست داده باشه، اونو نمیکشه. دوباره میره جلوتر با مأمور حراست اونجایی که داگ قرار بود، داگ همون غول فناوری قرار بود بیاد اونجا سخنرانی کنه و این قرار بود اونجا بره اینو بکشه، با اون رابطه برقرار میکنه، دوست میشه، حتی توی خونه‌اش زندگی میکنه، بعد میزنه اونو میکشه. یعنی تا آخر مینی سریال مشخص نمیشه که این آدم با اخلاقی، پایبند به اخلاقه یا اخلاق براش مهم نیست، یعنی هیچ اصول اخلاقی نداره. ولی توی اون دوتا فیلمی که گفتم که از روی همین رمان ساخته شده، ما کاملا اینو مشهود میبینیم که این دو نفر اصلا اخلاقیات براشون مهم نیست. یعنی ما هیچ گذشته‌ای از شغال توی اون دوتا فیلم نمیبینیم و کاملا هویتش برای من بیننده مخفی میمونه تا آخر فیلم. حتی آخر فیلم ما یه اسمی ازش میدونستیم که اول فیلم گفته بودن و آخر فیلم میبینیم که بازم اون اسم خودش یه هویت جدا داره، یعنی یه مردیه که با اون اسم این هویتش رو دزدیده. این قسمت اون فیلم ها خیلی قشنگ، خیلی زیبا، یعنی واقعا فیلم رو جذاب‌تر میکرد. سوال بعدی که پیش میاد اینه که چرا وقتی که رفت سالن کنسرت با اینکه میدونست مأمور حراست اونجا و اصلا داشت باش توی خونه زندگی میکرد، طرفو میشناخت، با اینکه میدونست که اونو میشناسه ولی با این حال بدون گیریم، در حالی که میدونستیم که این آدم گیریمار خیلی خفنیه، میتونه زبانهای مختلف بلده، تقلید صدا بلده، بدون همه اینا یه کلاه گذاشت سرش رفت اونجا. خب چرا؟ آخرین کارت بود، مهمترین کارت بود. چرا همسر شغال یهو تصمیم میگیره ترکش کنه؟ چی شد؟ ما دیدیم شغال یه خونه‌ای داره، زن و بچه‌ای داره، اونجا مادر زن و برادر زنی به من مخاطب نشون داده شد که اصلا معلوم نشد حضورشون توی سریال چه تأثیری داشت. یعنی اگه حذف می‌شدن خیلی بهتر بود، یعنی شاخ و برگ اضافی بود، مسخره بود، باعث نمی‌شد این آدمو بیشتر بشناسیم یا مثلا اتفاق عجیب غریب دیگه‌ای بیفته. بعد تو اون خونه‌ای که اونجا زندگی می‌کرد یه اتاق مخفی داشت که تو اون اتاق مخفی کلی تجهیزات گیریم و پاسپورت‌ها و همه اینا بود. خب حالا این سوال برای من مخاطب پیش میاد که تو که اونجا هرگز گیریم نمی‌کنی، حتی داری تلاش می‌کنی بهشون بگی که من یک آدم دیگه‌ایم، پس بهتر نبود اگه تو اون خونه قرار بود چیزی رو مخفی کنی؟ در حد یه کشوی مخفی، صندوق کوچولویی، در حد اینکه پاسپورتات رو بخوای قایم کنی؟
هرگز اونجا گیریم اتفاق نمیافتاد و اگه قرار بود که این کارو بکنی بهتر نبود جای دیگه توی حتی یه کشور دیگه با این همین پولی که تو داشتی خب یه خونه اجاره می‌کردی، اصلا یه جایی می‌گرفتی و تمام اون تجهیزاتو می‌ریختی اونجا. این برام هیچ وقت خبردار نمی‌شد. به نظر من خیلی چرت بود. بریم سراغ بیانکا پلیس زنی بود که ازدواج کرده بود، یه بچه داشت و ادعاش میشد که خیلی خیلی عاشق شوهرش و بچه‌هاشه. بیانکا یه همکار و دستیاری داشت که قشنگ معلوم بود اینا یه گذشته‌ای با هم دارن. قشنگ معلوم بود از سوالایی که مرده از بیانکا میپرسید مشخص بود که اینا یا تو گذشته عاشق هم دیگه بودن و یه اتفاقی افتاده بود که اینا نتونسته بودن به هم برسن یا یه چیزی خلاصه بود، ولی هرگز ما اینو نفهمیدیم. بعد این همش به شوهرش میگفتش که من عاشقتم و اینا، ولی با این حال یه جوری بود که آدم باورش نمیشد. بعد یه چیزایی از زندگی شخصی بیانکا به ما نشون داده شد به عنوان مخاطب که ما هرگز نفهمیدیم زندگی شخصیش به چه درد من مخاطب میخورد. یعنی باعث نشد که بیانکا رو بیشتر بشناسیم. حتی یه جایی ما میبینیم که شوهر و دختر بیانکا اونو ترکش میکنن و بیانکا میره دنبالش، بعد اونجا یه زنی میاد بیرون، تازه ما اونجا میفهمیم که مرده قبلا یه زنی داشته ازش جدا شده و با بیانکا ازدواج کرده. بازم تا ته سریال ما نفهمیدیم دختر بیانکا بوده یا دختر زن اولش. بریم سراغ پلیس. ضعف پلیس از نظر من، شغال وقتی با کامیون تصادف کرد قبلش دیدیم که توی جاده ماشینا دارن تردد میکنن، 2-3 تا ماشین دیدیم که رد شدن. بعد که بلافاصله با کامیون تصادف کرد، از لحظه‌ای که اینا پیاده شدن پلیس اومد، کلا جاده خلوت شد تا وقتی که این کشت و رفت. اونجا به نظر من بعد نقطه‌ای میشد که پلیس یه سرنخی، یه چهره‌ای از شغال رو به دست می آورد، به خاطر اینکه مدارک به نام خودش ثبت شده بود و اون ماشینه رو از همونجا کرایه کرده بود، ولی اصلا اونجا تموم شد داستان. یعنی اون داستان تصادف همونجا تموم شد. وقتی پلیس با سگا وارد سالن کنسرت شد، اول اینکه پلیس دوربینای مداربسته رو اصلا چک نکرد که ببینه آدم مشکوکی وارد سالن شده، اصلا اتفاق خاصی افتاده یا نه. دوم اینکه سگا لباس شغال رو بو کشیده بودن و با اینکه بو کرده بودن و سگ پلیس بودن، حضورش رو تو سالن کنسرت نتونستن تشخیص بدن. وقتی داگ وارد سالن کنسرت شد، براش یه دونه محافظ شیشه‌ای ساخته بودن، ولی 3 طرفه بود. چطوری بود؟ 2 طرف بغل بود، یه دونه جلو. یعنی اینطوری فکر کرده بودن که حتما کسی که میخواد اینو بکشه از روبرو یا از بغلا باید شلیک کنه، یعنی از بالای سر و پشت سر نمیتونه. تو کل کشور پلیس داشت دنبال یه طراح اسلحه خفن میگشت که فقط یه نفر بود. اینا اسم داشتن، عکس داشتن، ولی هیچ جا اسم و عکسی ازش پخش نکردن تو هیچ رسانه‌ای. بعد یارو واسه خودش مثلا رفته بود یه جا قایم شده بود توی خونه‌ای، مخفیگاه مثلا تو مخفیگاهه اگه میخواست، یعنی کسی بهش حمله میکرد، باید حتما از در ورودی خارج میشد، یعنی راه مخفی وجود نداشت. یه اتاق مخفی سفت و سختی هم وجود نداشت. حتی یه اسلحه خفن برای مواقع بحرانی هم برای خودش درست نکرده بود. یارو نامبر 1 طراح اسلحه تو کل کشور بود. در کل اگه جزئیات براتون مهمه و ژانر پلیسی، جنایی، معمایی، هیجان انگیز زیاد میبینید، این مینی سریال اصلا مناسب شما نیست و شما رو کاملا ناامیدتون میکنه. پس به نظر من نبینید. پیشنهاد نمی‌کنم ببینیدش، ولی اگه هر روز فیلم میبینید و همه سریالا رو میبینید و لیستتون خالی، حوصلتون هم سر رفته، میتونید ببینید، ولی چنگی به دل نمیزنه. ازش توقع زیادی نداشته باشین، به جزئیات دقت نکنید، شاید بتونید لذت ببرید. این نگاه من بود به مینی سریال روز شغال. اگه شما هم این مینی سریال رو دیدین و نظری دارین، حتی اگه مخالف، تو کامنت ها برام بنویسید و اگه تونستین به سوالای من جواب بدین حتما این کارو بکنین. محرک من برای ادامه شما این. پس لایک و ساب و زنگوله یادتون نره.